سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعاً از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 18 از شاهنامه فردوسی که مصادف با شروع پادشاهی جمشید خواهد بود. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 18. اگر 17 قسمت گذشته رو هم مشاهده نفرمودید، لینک پلیلیستش این بالا در دسترستون خواهد بود. حتما مشاهده بفرمایید. مهم هست که از کجا به اینجا رسیدیم و اما قسمت 18. طبق معمول همیشه سنت شکنی نمی کنم، مرور می کنم پادشاهانی که آمدند و رفتند در این چرخ گردون ناپایدار تا نوبت به جمشید برسه، برای اینکه حک بشه در ذهنمون و از خاطرمون نره. اگر خاطرتون باشه بخش اصلی شاهنامه رو فردوسی با پادشاهی کیومرث شروع کرد. 30 سال به طول انجامید و پس از اون این پادشاهی باید منتقل میشد به فرزندش سیامک، اما سیامک به دست خرورای دیو کشته میشه. پس پادشاهی میرسه به دست نوه کیومرث، یعنی فرزند سیامک که اسمش هوشنگ بود. پادشاهی او هم 40 سال به طول می انجامه. پس از او میرسه به فرزندش یعنی طهمورث. او هم 30 سال این مسیر رو ادامه میده. هر کدومشون در زمان پادشاهیشون خدمات گسترده‌ای رو ارائه داده بودن. و اما پس از او میرسه به فرزند طهمورث یعنی جمشید که پادشاهی او 700 سال به طول می انجامه. بنابراین میتونید تخمین بزنید که چندین پست، شاید حدود 8 الی 10 پست رو باید با هم سپری بکنیم، تحلیل و تفسیر بکنیم تا پادشاهی او تموم بشه. دوران پادشاهی او بسیار پرفراز و نشیب هست. با فر ایزدی شروع میکنه و یواش یواش در انتها این فر ایزدی رو از دست میده یا فره ایزدی رو از دست میده به واسطه غرور و خودبینی و به دست ضحاک کشته میشه که این ماجرا 700 سال طول میکشه. بریم سراغ ابیات ابتدایی پادشاهی جمشید. پس از ابیات مربوط به طهمورث، پس از مرگ او که صفتش هم دیوبند بود، فردوسی جمشید رو پسر طهمورث میدونه، اما در اوستا این گونه نبوده. حالا جلوتر عرض میکنم خدمت. پس از این، یعنی پس از مرگ طهمورث دیوبند، فردوسی ادامه میده: چو گیتی سر آمد بر آن دیوبند، جهان را همه پند او سودمند. گرانمایه جمشید فرزند اوی، کمر بست و یک دل پر از پند اوی. برآمد بر آن تخت فرخ پدر، به رسم کیان بر سرش تاج زر. کمر بسته با فر شاهنشهی، جهان گشت سر تا سر او را رهی. زمانه برآسود از داوری، به فرمان او دیو و مرغ و پری. جهان را فزوده بدو آبروی، فروزان شده تخت شاهی بدوی. منم گفت با فره ایزدی، همم شهریاری و هم موبدی. بدان را ز بد دست کوته کنم، روان را سوی روشنی ره کنم. نخست آلت جنگ را دست برد، در نام جستن به گردان سپرد. به فر کیی نرم کرد آهنا، چو خود و زره کرد و چون جوشنا. چو خفتان و چون تیغ و برگستوان، همه کرد پیدا به روشن روان. بدین اندرون سال 50 رنج، ببرد و از این چند بنهاد گنج. دگر پنجه اندیشه جامه کرد، که پوشند هنگام ننگ و نبرد. ز کتان و ابریشم و موی قز، قصب کرد و پرمایه دیبا و خز. بیاموختشان رشتن و تافتن، به تار اندرون پود را بافتن. چقدر زیباست. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یک سر آموختن. چو این کرده شد ساز دیگر نهاد، زمانه بدو شاد و او نیز شاد. ز هر پیشه ای انجمن گرد کرد، بدین اندرون پنجهی نیز خورد. گروهی که کاتوزیان خوانیش، به رسم پرستندگان دانیش. جدا کردشان از میان گروه، پرستنده را جایگه کرد کوه. بدان تا پرستش بود کارشان، نوان پیش روشن جهاندارشان. صفی بر دگر دست بنشاندند، همی نام نیساریان خواندند.
کجا شیرمردان جنگاورند، فروزنده لشکر و کشورند، که از ایشان بود نام شاهی به پای، و از ایشان بود نام مردی به جای. بریم این ابیات رو تحلیل بکنیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل این ابیات. در بیت اول و دوم میگه چو گیتی سر آمد بر آن دیو بند، جهان را همه پند او سودمند، گرانمایه جمشید فرزند اوی، کمر بست و یک دل پر از پند اوی. ادامش در ابیات بعدی هست. این گیتی مجازاً روزگار و عمر و زندگی هست. جهان هم اینجا مجازاً یعنی جهانیان، مردم جهان. چون گیتی سر آمد بر آن دیوبند، میگه زمانی که این روزگار و عمر بر اون پادشاه دیوبند، بر طهمورث، که اتفاقاً پندش و خدماتش برای جهانیان سودمند بود، جهان را همه پند او سودمند، وقتی عمر او به سر رسید، عمر طهمورث به سر رسید، گرانمایه جمشید فرزند او، کمر بست و یک دل پر از پند او. جمشید رو من اول خدمتون توضیح بدم. جمشید از جم به اضافه شید تشکیل شده. جم در اوستا یمه نوشته شده یا یمه، اما در پهلوی ساسانی به همون جم نوشته میشه به معنای همزاد و قرین. شید هم به معنای پرفروغ و درخشان هست. بنابراین جمشید میشه همزاد نور، همزاد فروغ، همزاد خورشید. و بپردازیم به تفاوت نگاه در حقیقت فردوسی و اوستا و وداها، متون کهن آریایی که به زبان هندی نوشته شده بودن. فردوسی جمشید رو فرزند طهمورث میدونه، اما در اوستا این گونه نیست و جمشید رو برادر طهمورث میدونن و معتقد هستند که طهمورث زمانی که میمیره، از دنیا میره، روش مرگ طهمورث رو هم این گونه بیان کردن در متون کهن که او به دست اهریمنی که اتفاقا بر اهریمن سوار بود، بر دیو سوار میشد و گرد جهان رو میگشت، اما همسر طهمورث به خود طهمورث خیانت میکنه، نقطه ضعف او رو به دیو میگه و دیو در یک سراشیبی او رو به زمین میزنه و میبله. و جمشید برادر او طبق متون کهن و اوستا طهمورث رو از شکم دیو بیرون میکشه، از شکم اهریمن بیرون میکشه. علی ای حال در اوستا هم جمشید جزء بزرگترین پادشاهان پیشدادی هست و نکته مهم اینه که در اوستا ذکر شده که اهورامزدا دین خودش رو قبل از اینکه به زرتشت ارائه بکنه به جمشید ارائه میکنه، اما جمشید نمیپذیره. در صورتی که عرض کردم فردوسی طهمورث رو پسر هوشنگ و جمشید رو هم پسر طهمورث میدونه و بنابراین به این صورت ادامه میده. فرزند که در این بیت ذکر شده، این را در نظر داشته باشید که در گذشته غالباً به پسر میگفتند فرزند و به دختر این کلمه اطلاق نمیشد. همکنون هم در خراسان و در افغانستان لفظ بچه رو فقط برای پسر میگن. اگر دقت کرده باشید این رو در نظر داشته باشید که فرزند صرفاً به فرزند پسر گفته می شده، چیزی که ما امروز جنسیت براش تعیین نمی کنیم. یک دل هم یعنی صمیمانه و باورمند. میگه پس از این اتفاق، پس از اینکه طهمورث از دنیا میره، جمشید والاتبار فرزند طهمورث که اتفاقاً برای تاجگذاری و فرمانروایی آماده میشد، در حالی که مؤمن بود به پندهای پدرش و ایمان داشت، یعنی دلش از پندهای پدرش مالامال بود، باورمند بود، عزم خودش رو راسخ کرده بود، برآمد بر آن تخت فرخ پدر، به رسم کیان بر سرش تاج زر. برآمدن یعنی نشستن، برنشستن. فرخ هم که به معنای ارجمند هست. میگه همین گونه که مؤمن بود و ایمان داشت به پندهای پدر خودش طهمورث، عزم خودش رو راسخ کرد و بر فراز تخت پدر بزرگوارش نشست و بر آداب و آیین پادشاهان این تاج زرین پادشاهی رو بر روی سرش گذاشت. در بیت 4 میگه کمر بسته با فر شاهنشهی، جهان گشت سر تا سر او را رهی. رهی به معنای بنده، مطیع و فرمان بردار هست. میگه جمشید با یاری این فر شاهی، فر شاهنشهی، در قسمت قبلی من 4 فر رو توضیح دادم که
تعدادی بود، هر کدومش مختص در حقیقت اموری بود. اینجا اشاره میکنه که فر ایزدی داشت، فر شاهی هم داشت. حالا ادامه میدیم. فر موبدی هم خودش میگه من دارم، هم فر شهریاری دارم، هم فر موبدی. میگه جمشید با یاری همین فر شاهی خیلی راسخ و استوار کمر بست به فرمانروایی جهان و مردم سراسر گیتی هم بنده و فرمانبردار او شدند، به حرفش گوش میکردند. زمانه برآسود از داوری، به فرمان او دیو و مرغ و پری. جهان را فزوده بدو آبروی، فروزان شده تخت شاهی بدوی. برآسودن که به معنی خلاص شدن هست، زمانه هم اینجا به معنی روزگار. داوری اینجا قضاوت نیست، داوری اینجا مقصود یعنی خصومت، نزاع، کشمکش، جنگ، غوغا. میگه زمانه برآسود از داوری، زمانی که او به پادشاهی رسید روزگار از ستیزه جویی و دشمنی رها شد و حتی به فرمان او دیو و مرغ و پری. دیو و مرغ و پری هم که هر کدوم راجع بهش صحبت کردیم در قسمت‌های گذشته، به همین دلیل که عرض میکنم حتما ببینید، همه رام جمشید شدن، فرمان بردار از جمشید شدن. جهان را فزوده بدو آبروی، فزودن یعنی افزون شدن و زیاد شدن. آبروی هم یعنی قدر، ارج، منزلت و شأن. فروزان هم که یعنی درخشند. میگه چنان بود او، این پادشاهی او به گونه‌ای بود که وجودش بر شکوه و شوکت جهان عملاً افزوده بود و تخت پادشاهی او درخشش گرفته بود. فروزان شده تخت شاهی بدوی. او که روی تخت پادشاهی پدرش نشست، حالا دیگه پرچم پادشاهی در دست او بود و او بر سریر سلطنت تکیه زده بود. این تخت شاهی از فروغ او فروزان شده بود. همونطور که عرض کردم جمشید یعنی همزاد نور. در بیت 7 و 8 ادامه میده. منم گفت با فره ایزدی، همم شهریاری و هم موبدی. این همم یعنی من هم دارم. موبدی هم یعنی پیشوایی دینی، رهبری دینی. اصولا مقام پیشوای دینی رو میگفتن موبد. اینجا ادامه میده، میگه من جمشید هم مثل طهمورث فره ایزدی دارم. این فر و فروغ ایزدی رو دارم. این جاه و جلال و این عزتی که ایزد به من ارائه داده رو دارم، که به واسطه همین لطف و جلال و شکوه و عزتی که ایزد به من داده، هم فر پادشاهی دارم، هم جلال و شکوه پادشاهی دارم که یکی از اون 4 فری هست که در قسمت قبلی توضیح دادم، و دومیش فر موبدی هم دارم. یعنی به واسطه همین عزتی که ایزد، این لطفی که ایزد به من کرده، من هم اقتدار پادشاهی دارم و هم جایگاه موبدی و پیشوایی دینی رو دارم. به واسطه اینها میخوام پادشاهی بکنم. بدان را ز بد دست کوته کنم، روان را سوی روشنی ره کنم. بدان اینجا جمع بدکاران هست عملا. روشنی هم مجازاً یعنی خوبی و نیکی، ره کردن هم یعنی راهنمایی کردن، راهنمایی کردن. میگه به واسطه همین توانی که از ایزد گرفتم، بدکاران رو از بدی ورزیدن باز می‌دارم و جانها رو مثل صفت جمشیدوار خودم به سوی تابناکی و نور هدایت میکنم. به سمت خوبی و نیکی مردم رو راهنمایی میکنم. در بیت 9 و 10 ادامه میده. نخست آلت جنگ را دست برد، در نام جستن به گردان سپرد. دست بردن یعنی ساختن، بنا نهادن، آغازیدن به انجام کاری. نام جستن هم یعنی شهرت طلبی، نامجویی، در پی نام بودن. و در چیزی رو به کسی سپردن یعنی مسئولیت چیزی رو محول کردن به کسی، چیزی رو بر عهده کسی گذاشتن. میگه در آغاز تا شروع کرده پادشاهی دست برد به ساخت آلات جنگی، ابزارالات جنگی، و با این کار به واسطه همین کارش راه و دروازه نامجویی و کسب در حقیقت نام و شهرت و کسب افتخار رو برای پهلوانان باز کرد. دیگه من بعد با ابزارالات جنگی و مجهز اینها رو میفرستاد در میدان نبرد و اینها میرفتن و پهلوانی میکردن و کسب نام میکردن، کسب شهرت میکردن. به فر کیی نرم کرد آهنا، چو خود و زره کرد و چون جوشنا. خود که همین کلاه خود هست، کلاه مخصوص سپاهیان که در جنگ روی سر میذاشتن. زره هم یک جامه‌ای بود از حلقه های آهنی.
که در جنگ به تن می‌کردند. جوشن هم همین گونه است. پوششی شبیه به زره است، تفاوت‌های خیلی کمی اندکی داره با زره. میگه جمشید با همین فر کیی، با این فر شاهی، با این عزت کیانی آهن رو نرم کرد و از همین آهن نرم شده اشاره میکنه به آهنگری که در پادشاهان قبل از او تبدیل به پیشه شده بود. میگه به فر کیانی مثل پادشاهان قبلی آهن رو نرم کرد و از اون شروع کرد ابزارالات درست کرد، کلاهخود درست کرد، زره درست کرد، جوشن درست کرد. چون خفتان و چون تیغ و برگستوان، همه کرد پیدا به روشن روان. خفتان یک لباس جنگ بوده اون هم که درونش رو از ابریشم خام پر می‌کردن و شمشیر کلن روی خفتان اثر نمی‌کرد. نام دیگرش هم کژاگند یا قزاکند بوده. این قز معرب کژ هست و همون خز هست که یک گونه ای از ابریشم ارزون قیمت و کمبها بوده. تیغ هم که اینجا به معنای شمشیر هست. برگستوان هم پوششی بوده که این جنگجوها روی چارپایانی که روشون سوار بودن اینها رو سوار میکردن. یعنی اگه با فیل میرفتن به جنگ یا با اسب میرفتن، این زره و پوشش و محافظ این حیوانی که با اون میرفتن به جنگ که گردن و سینه اون حیوان رو میپوشون بهش میگفتن برگستوان. پیدا کردن همینجا یعنی ایجاد کردن و پدید آوردن. روشن روان هم هر موقع بهش برخوردید در شاهنامه بسیار بهش برمیخورید. روشن روان بودن یعنی هوشیار بودن و آگاه بودن. میگه ابزارهایی در ادامه همون ابیات قبلی میگه مثل خفتان که عرض کردم لباس جنگی بود که درونش ابریشم بود و اثر نمیکرد شمشیر روی اون. خفتان درست کرد، شمشیر درست کرد، برگستوان درست کرد و همه اینها رو با هوشیاری و هوشمندی به همون کمک فر شاهی و عزت و اقتداری که از ایزد گرفته بود ساخت. اینها رو پدید آورد. بدین اندرون سال 50 رنج، ببرد و از این چند بنهاد گنج. بدین اندرون یعنی برای این کار. رنج بردن هم که یعنی تلاش کردن و کوشش کردن. گنج هم همیشه شما به معنای زر و سیم یعنی طلا و نقره برخورد میکنید با کلمه گنج، اما اینجا کنایه از منفعت و سود و ثمره و بهره هست. بدین اندرون سال 50 رنج ببرد و از این چند بنهاد گنج. یعنی جمشید برای ساخت این ابزارالاتی که عرض کردم، خفتان و برگستوان و تیغ و شمشیر و نمیدونم کلاهخود و زره و جوشن و این حرفا، برای ساخت اینها 50 سال کوشید، 50 سال رنج تحمل کرد و در ازای این رنج 50 ساله منافع زیادی رو حاصل کرد برای جنگجوهاش و مردمش. در بیت 13 و 14 ادامه میده. دگر پنجه اندیشه جامه کرد، که پوشند هنگام ننگ و نبرد. پنجه اینجا مخفف 50 هست. این دگر پنجه یعنی 50 سال بعدی رو، 50 سال قبلی رو که درگیر درست کردن کلاهخود و زره و ابزارالات جنگی بود، میگه از اینجا بعد 50 سال بعد رو درگیر فراهم کردن لباس برای مردم بود. اگر خاطرتون باشه پادشاهان قبلی همین کارو کردن. از همون کیومرث شروع شد که مردم رو از برهنگی نجات داد، یادشون داد خودشون رو بپوشونن، حالا با برگی با هر چیزی. و در پادشاهی‌های بعدی این گسترش پیدا کرد، لباس تولید شد. تفاوتش با جمشید اینه که جمشید یادشون میده ابریشم و کتان رو ببافن، باهاش جامه‌های شکیلی درست بکنن که پوشند هنگام ننگ و نبرد. میگه 50 سال درگیر فراهم کردن لباس واسه مردم شد، از سال 50 تا 100، که مردم عادی هنگام ننگ بپوشن، یعنی شرم وقتی دارن از برهنگی یک لباسی تن بکنن، لباس شکیل. و خب پهلوانان هم که در نبرد به تن بکنن. ز کتان و ابریشم و موی قز، قصب کرد و پرمایه دیبا و خز. هم کتان درسته هم کتان، اصلا شعر رو کنار بذارید، هر دوش درسته، هم اگر روی ت تشدید بذارید هم اگر نذارید. اما اینجا چون شعر هست و وزن باید حفظ شه، حتما باید کتان خونده شه. نام گیاه دیگه کتان، از ساقش و در حقیقت پوست و الیافش پارچه درست میکنن. پوستش رو مثل پنبه میتابن و ازش پارچه و جامه درست میکنن. قز
به معنای ابریشم خام هست، معرب کژ هست. فارسیش کژ نوشته میشه با ژ، با ج نیستا، با ژ. موی قز یعنی تار ابریشم. قصب هم یک جامعه ابریشمین هست، یه پارچه و جامعه‌ای که با ابریشم و کتان بافته میشه، خیلی نازک و ظریف هست و پرمایه به معنای پربها و ارزشمند و گران. دیبا هم یک گونه پارچه ابریشمین خیلی ارزشمند و رنگارنگ است. کلمه دیباچه و دیوان هم ریشه از همین دیبا گرفتن. چندی پیش دیدم یکی از عزیزان کامنت داده بود و سوالی پرسیده بود که چرا شاعرها اسم کتاب شعرشون رو دیوان میذارن. از همین دیبا اومده، از این جهت که مجموعه از اشعار و غزل‌های رنگارنگ داخلش هست. دیبا به معنای پارچه رنگارنگ است. میگه از کتان و ابریشم و تار ابریشم خام، این موی قز همون تار ابریشم خام هست. میگه از دیبا و این خز گرانبها پارچه بافت و جامه دوخت. یعنی دیگه یواش یواش لباس‌های رنگارنگ و لباس‌های شکیل تن مردم کرد. یادشون داد چه شکلی اینا رو بریسن و ببافن. در ابیات بعدی میگه بیاموختشان رشتن و تافتن، به تارندرون پود را بافتن. میگه مردم این ریسیدن و تابیدن این الیاف و نخ و ریسمان رو در حقیقت یاد داد و از در هم تنیدن تار و پود اینها به همدیگه بافتن پارچه رو بهشون یاد داد. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یک سر آموختن. میگه حالا پارچه رو بافتن، یاد گرفتن ریسیدن و تابیدن رو. تار و پود این پارچه ها، تارهای ابریشم رو و کتان رو به هم میبافتن و ازش پارچه درست میکردن. حالا این پارچه ها رو چگونه به هم وصل کنن؟ برای وصل کردن پارچه ها به هم باید دوختن رو یاد میگرفتن و پس از اینکه این پارچه ها رو به هم میدوختن، خب جامه های زیبا و رنگارنگی رو تولید میکردن که میپوشیدن، آلوده میشد، کثیف میشد. حالا باید شستن رو میآموختن. میگه از جمشید اینها رو هم یاد گرفتن. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یک سر آموختن. در ابیات بعدی 17 و 18 میگه چو این کرده شد ساز دیگر نهاد، زمانه بدو شاد و او نیز شاد. ساز دیگر نهادن کنایه از آغاز کردن یک کار جدید هست، یه نقشه دیگه، یک طرح نوعی در انداختن. میگه همین کارا رو انجام داد. 50 سال لباس جنگی تولید کرد، 50 سال درگیر پوشش مردم بود، ریسیدن و تابیدن و پارچه تولید کردن و دوخت و دوز و شست و شور رو یاد مردم داد. دید همه این کارا انجام شده، یه مسیر جدید آغاز کرد. چون این کرده شد کارهای گذشته، ساز دیگر نهاد، یه کار دیگر رو شروع کرد. زمانه بدو شاد و او نیز شاد. یعنی جهان از وجود او شاد بود، او هم خودش از اون چیزی که داشت انجام میداد برای مردم و این نتیجه‌ای که میدید شادمان بود. حالا کار جدیدی که شروع کرد چیه؟ بسیار کار مهمی هست و اون هم طبقه بندی کردن مردم هست. زهر پیشه ای انجمن گرد کرد، بدین اندرون پنجهی نیز خرد. پیشه یعنی حرفه، صنعت، کار، کسب و کار، هنر. انجمن هم که یعنی دسته، مردمان اهل در حقیقت یک گروه. گرد کردن یعنی جمع کردن، گرد هم آوردن، یه دسته کردن، یک رسته کردن. زهر پیشه ای انجمن گرد کرد، بدین اندرون پنجهی نیز خرد. 50 سال هم درگیر این موضوع بود، طبقه بندی مردم هر حرفه‌ای و هنر خاصی رو در یک طبقه خاصی گرد هم می آورد و برای این کار 50 سال هم زمان برد ازش. گروهی که کاتوزیان خوانیش، به رسم پرستندگان دانیش. کاتوزیان میشه جمع کاتوزی. کاتوزی یعنی عابد، زاهد، پارسا. و اصولاً تمام فرهنگ‌های پارسی، تمام فرهنگ لغت‌های پارسی این اصطلاح و این کلمه را از شاهنامه گرفتن. قبل از شاهنامه ما کلمه‌ای به نام کاتوزی نداشتیم که جمعش بشه کاتوزیان و این هم در اثر نادرست خوانی و نوشتن نادرست کاتبان شاهنامه به مرور زمان ورود پیدا کرده به فرهنگ لغت پارسی، در صورتی که قبل از اون ما همچین کلمه‌ای نداشتیم. درست این کلمه آسرونان بوده که من اگر بخوام توضیح بدم چگونه از آسرونان بعدن شده آسرونان
و بعد که به اولش اضافه شده، چی شده کاتوزیان در انتها، باید از اوستا شروع بکنم و زبان پهلوی ساسانی رو مرور بکنم. یه پست جداگونه باید براتون بذارم. فقط بدونید این رو که کاتوزیان به اشتباه از کلمه کاتوزی استفاده شده. کاتوزیان عملاً همون آسرونان بوده. طبقه‌ای که میگه اونها رو کاتوزیان مینامیم، یعنی عابد و پارسا بهشون میگیم و اونها رو با روش و آیین در حقیقت عبادت کردنشون و روش و آیین ستایشگرانشون میشناسیمشون امروز روز. یعنی روش خاص خودشون رو دارن، داره پارسایی رو توضیح میده. به رسم پرستندگان دانیش، به واسطه اینکه پرستنده هستند اسم پارسا رو و عابد و زاهد رو روی اونها میذارین. جدا کردشان از میان گروه، پرستنده را جایگه کرد کوه. اینها رو جدا کرد از میان مردمان دیگر. این عابدان و زاهدان که اهل پرستش بودن رو از میون مردم، از عموم مردم جدا کردشون یک گروه و کوه رو به عنوان جایگاه اونها و محل اقامت اونها تعیین کرد. برن اونجا شروع بکنن به نیایش کردن. کار منطقی هم کردن، از عموم مردم جدا کرد. بدان تا پرستش بود کارشان، نوان پیش روشن جهاندارشان. ببینید نوان در معنای لغوی به معنای لرزان و ناله کنان هست، اما اینجا کنایه از تعظیم کردن و سجده کردن هست. میخواد بگه در مقابل ایزد که پرستشش میکردن مغلوب بودن، خائف بودن، سرشون پایین بود، در حال بندگی بودن. جهاندار هم اینجا نام و صفت خاص ایزد هست. میگه از این جهت اونها رو برد گذاشت توی کوه و از مردم جدا کرد، چون عبادت کار اونها بود و در برابر ایزد پاکنشان همیشه در حال سجده و نیایش بودن. و خب طبق باور قدما اگر بدونید همیشه ایزد رو در آسمان فرض میکردن، بنابراین ترجیح میدادن که بهش نزدیکتر باشن. اگر دقت بفرمایید هرچه تاریخ رو به گذشته برید، به عقب برید، میبینید که عبادتگاه ها در ارتفاعات ساخته میشد، نوک کوه ها ساخته میشد، از این جهت که فکر میکردن در ارتفاعات به ایزد یا به خدا یا به خدایان نزدیکتر هستند. از این جهت اونها را هم در کوه قرار داد. صفی بر دگر دست بنشاندند، همین نام نیساریان خواندند. صفی که یعنی دسته، دگر دست هم یعنی دگر سو. میگه یه صف رو که جدا کرده بود، یه بخشی از مردم رو جدا کرده بود به معنای عابد و زاهد و پارسا، اسمش رو گذاشته بود کاتوزیان. یک بخش دیگری رو حالا جدا کرد، داشت مردم رو طبقه بندی میکرد دیگه. یک بخش دیگر رو جدا کرد، اسمشون رو گذاشت نیساریان. نیساری به معنای سپاهی هست، لشکری. نیساریان میشد سپاهیان و لشکریان، اونها که جنگاور بودن. این کلمه هم بر اساس نادرست خوانی شده نیساریان. درستش در زبان پهلوی تیشتاریان بوده. حالا من اشاره نمی کنم که از کجا رسیده به اینجا دیگه، حوصلتون رو ممکنه سر ببره. بنابراین میگه یک دسته دیگری رو هم جدا کرد از مردم، اسمشون رو گذاشت نیساریان یا ارتشیان. کجا شیرمردان جنگاورند، فروزنده لشکر و کشورند. میگه که اینها مردان دلیر رزمنده و اعتبار و آبرو بخشنده به سپاهی و غیر سپاهی بودن، به سپاه و میهن بودن. میهن که مردم رو تشکیل میداد. کجا شیرمردان جنگاورند، فروزنده لشکر و کشورند. این شیرمردان جنگاور بودند که اعتبار و آبرو میبخشیدند، هم به سپاهی که براش میجنگیدند و هم به میهن، به کشور. کزیشان بود تخت شاهی به پای، وزیشان بود نام مردی به جای. تخت شاهی به معنای سلطنت هست و مردی هم اینجا مجازاً به معنای شجاعت، پهلوانی و دلاوری هست. میگه کزیشان بود تخت شاهی به پای. اگه این تخت پادشاهی سر پاست، این سریر سلطنت 4 ستونش قرصه و پادشاه میتونه روی تخت پادشاهی بشینه، به خاطر همین نیساریان هست، به خاطر همین سپاهیان پادشاه هست که دلاوری میکنن و جانفشانی میکنن برای پادشاه که پادشاه بتونه سر پا بمونه. وزیشان بود نام مردی به جای. و این
صفت پهلوانی و شجاعت و دلاوری به خاطر جانفشانی های اینها هست که ماندگار شده. اشاره به این میکنه که این ابزارالات جنگی رو که برای در حقیقت سپاهیانش درست کرده بود، اینها میرفتن به میدان نبرد برای پادشاه میجنگیدن، فتح میکردن سرزمین ها رو و نام و شهرت و آوازه‌ای کسب میکردن و از این جهته که میگه به واسطه این سپاهیان هست که این پایه های تخت سلطنت سلطان و پادشاه قرص و محکم هست. 24 بیتش رو در این قسمت براتون خوندم. در هر قسمت بین 20 تا 25 بیت رو تقدیمتون میکنم، چون چند صد بیت هست. عرض کردم پادشاهی جمشید 700 سال به طول انجام میده، بنابراین سعی میکنیم اینجوری جمعش بکنیم، خیلی حاشیه نرم که به اصل مطلب خدشه‌ای وارد نشه. امیدوارم همراه من باشید. اگر کانال رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب بکنید که قسمت‌های بعدی رو هم از دست ندید. به امید دیدارتون در پست‌های بعدی. به سلامت.